سلام سلام. یه مستند درست کرده بودم میرم خودش جایی میره همون باشه بکش بشه اونجا بیستان لاو چیزم هست بیستان این رو همین مونه میکنیم درست کنیم Malzeme ya. Alcuni hai mai visto? Sa che non ti ne capisci. Cercare. الان دیگه مثلا قدیما آدم نمیکنه مردم دیگه. گفتم اینا کارم میکنن روستاییه هری همه آماده و همه نون آماده و یه سلامتی هم نیست. سلام مثلا تو نو عربی میگه بخونی مزدی دنباله دیشب بودم شب 8 شب نمیدونم 9 شب بود که یه نو نمیدونه کودک دارم بیاریم من ترین ات نیست کم آرد دیگه باید کنه من نیست یخ نکنه سفره بدیم سفره حرارت ضرر نداره چون نمیگه همه شکل ولی هم نکنی کارش کسی میشه اون داخلم ریب برای هم هستن
ریشه کنیم اما داری تو کتبک مرلوله که اما اصلا کتبک نام شده نه مال ما شده بود چیزشو بزرگ بوده 2 تا 3 تا سرخی با دستگاه میکنیم نه ما هم با دست خودم هم که خونه میکنیم اینجا یه نون بزرگم ماشاءالله مال ما شده بود چیزشو با دومی هم درست کرده بدیم که جزغاله نسخ مال این که خودی ها یا نه کل شبه نه جمع شونه من نه يوديني عبد العلمية اکی کم نبود بون جبابه عن بون نايلي نه Eso no María del dejar de María, ¿eh? چیزی باید Ah, bueno. جواد الان فرزاده میگه تمام کتاب زبان نبود Sana. Ay, mamá. Creció, sí. Uno como me mamá. بخورین وای نون بخورین چی بخور بردار خودمون خسته شدیم برداریم بخورین ندار کم نمیشه کم نمیشه بخورین اصلا سر تنور چیز دیگه ما اینه اینجوری هم میبنیم ببین همه مدل ببنیم برای بچه ها هنوز نه آن چیز رو نیاوردیم بچه ها که کچک بودن اینا درست میکردیم و سوپ که حلقه کردم حلقه و وسطش سوراخ و نخ میکردن بچه ها تازه دندون در آوردن که گردنش میگفتن
برگو دیگه اسایی انا میشونم خلصن بلازم اما اسایی چپاتی بابی شما پیدا شدم که تو ایده لگت باتی برا برعکس دی اونم مای خاطر آره میگم میده بابام جدی داره نمیاد جدی وقتمون نسا این مواد اولش ارده هر 3 کیلو ارد ما 1 کیلو شکر میریزیم و 1 کیلو روغن نیم کیلو نیم کیلو روغن نیم کیلو روغن خب کم و زیاد داره اما نیم کیلو روغن میریزیم 1 کیلو شکر میریزیم بعد توش زنجفیل میریزیم توش وانیل میریزیم تخم مرغ میریزیم این همه اینا رو میریزیم بعد ارد درست میکنیم ارد که درست کردیم میذاریم 2 ساعت و نیم 3 ساعت و نیم بیشتر مایه خمیر هم میریزیم یه ذره نمک هم تو ارد نمک میریزیم تا اندازه بشه اما تو کلوچه یه ذره نمک برای حلال بودن میریزیم خمیر ماه میریزیم و بعدا این ارد درست میکنیم ارد که درست کردیم قشنگ چیز میدیم ما دستگاه نیست که ما با دستمون مشت میدیم اینقدر مشت میدیم تا ارد رسیده بشه میذاریم برای تا چیز 2 ساعت 3 ساعت طول میکشه این ارد رسیده میشه این اردی که رسیده شد تنور آتیش میکنیم و بعد از آتیش که آماده شد نون ببندیم این نون ارد خالی درست میکنیم برای چپاتی توش که هم آریشه میریزیم هم پنیر میریزیم هم جزوره میریزیم کنجد و اونم سیاه دونی هم که همه نونا رویشون میریزیم